أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نخستین صحابی که امروز ذکر خیرش میکنم اسمش حضرت معوذ بن حارث است. حضرت معوذ از قبیله خزرج انصار بود. نام پدرش حارث بن رفاعه و نام مادرش افرا دختر عبید بود. حضرت معاذ و حضرت عوف برادران حضرت معوذ بودند. این هر سه برادر علاوه بر پدر به مادر خود هم منسوب می شدن، یعنی به آنها بنو افرا هم گفته می شد. فقط ابن اسحاق تعریف کرده است که حضرت معوذ به همراه 70 انصار در دومین بیعت عقبه شرکت کرده بود. حضرت معوذ با ام یزید دختر قیس ازدواج کرد و در ثمره این ازدواج 2 دختر به دنیا آمدند که اسامیشان حضرت ربی دختر معوذ و حضرت عمیر دختر معوذ بود. حضرت معوذ توفیق یافت که در غزوه بدر به همراه 2 برادر خود حضرت معاذ و حضرت عوف شرکت کنند و در این غزوه اینها بنو افرا خوانده می شدند. غلام آزاد ساخته آنان ابو حمرا فقط یک شتر داشت و اینان بر آن به تناوب سوار می شدند. این روایت را که میخواهم نقل کنم قبلا هم در ضمن ذکر خیر حضرت معاذ نقل کردیم، اما عنوان آن در ضمن بیان ذکر خیر حضرت معوذ هم ضروری است، لذا تعریف میکنم. از حضرت انس روایت شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ بدر فرمودند چه کسی بررسی میکند که ابو جهل چه شد؟ حضرت ابن مسعود رفت و دید که 2 پسر افرا او را به حدی با شمشیر ضرباتی زدند که وی نزدیک به مرگ شده است. حضرت ابن مسعود از او پرسید آیا تو ابو جهلی؟ حضرت انس تعریف میکنند که حضرت عبدالله بن مسعود ریشش را گرفت. ابو جهل گفت آیا شما مردی بزرگتر از او را کشته اید؟ یا گفت که آیا مردی به آن بزرگی را قومش کشته باشند؟ در شرح این حدیث که از صحیح بخاری است حضرت سید زین العابدین ولی الله شاه تعریف می کنند که در بعضی روایات وارد شده است که 2 پسر افرا معوذ و معاذ ابو جهل را نزدیک به مرگ رسانده بودند و سپس حضرت عبدالله بن مسعود سر از تنش جدا کرده. امام بن ابن حجر این احتمال را ابراز نموده است که پس از حضرت معاذ بن عمر و حضرت معاذ بن افرا احتمالاً حضرت معاذ بن افرا هم به او حمله کرده باشد.
حضرت خلیفة المسیح الثانی رضی الله عنه با بیان رخداد قتل ابو جهل فرمودند که انسان بسیار شاد و خوشحال می شود و یک چیز را برای خود مفید و سودمند تصور می کند، اما همان چیز موجب نابودیش می گردد. در هنگام جنگ بدر وقتی که کفار مکه اومدن تصور کردن که ما مسلمانان را از پا در می آوریم و ابو جهل گفت جشن می گیریم و بسیار مشروب می خوریم و فکر کرد که الان دیگر پس از نابودی مسلمانان اینجا عقب نشینی می کنیم. اما همین ابو جهل را دو پسر مدینه کشته بودند. کافران مکه اهل مدینه را بسیار ذلیل و خوار می پنداشتند و ابو جهل در کمال حسرت مرد و حتی آخرین خواستش هم برآورده نشد. در میان عرب رسم بود که سرداری اگر در اثنای جنگ کشته می شد گردنش را درازتر می بریدند تا شناخته شود که سردار بود. حضرت عبدالله بن مسعود او را دید که در حالت زخمی و بی حس و بی حرکت شده روی زمین افتاده بود. از وی پرسید چطوری؟ گفت فقط برای یک چیز متاسفم که مرا کودکان کشاورز کشته‌اند. یعنی اینها اولاد کشاورزانی اند که سبزیجات می رویاندند و روی مزرعه کار می کردند و در نگاه اهل مکه این کار بسیار حقیری به شمار می رفت و تصور می کردند که این چنین مردم با جنگ و جدال هیچ آشنایی ندارند. اما عنایت بفرمایید که این تکبرش را چه کسی شکست؟ همین افراد او را کشتند، بلکه کودکانشان که چند تصاحب تجربه هم نبودند او را از پا در آوردند. عبدالله از وی پرسید آیا آرزو داری؟ گفت آرزویم این است که گردنم را دراز بگذاری و سپس سرم را قطع کنی. وی گفت من نمیگذارم که حتی این آرزویت هم برآورده شود و گردنش را از نزدیک چانش برید و آن کسی که میخواست جشن بگیرد این جنگ برایش موجب ماتم و عزاداری شد و آن مشروبی هم که خورده بود نتوانست او را هم هضم کند. حضرت معوذ در غزوه بدر در حال جنگیدن شهید شد و ابو مصعب وی را به شهادت رسانده بود. صحابی بعدی که ذکر خیرش می شود اسمش حضرت ابی بن کعب است. وی از قبیله خزرج انصار و شاخه بنو معاویه بود. نام پدرش کعب بن قیس و نام مادرش سهیله دختر اسود بود. حضرت ابی بن کعب دو کنیه داشت. یکی ابو منذر که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای او برگزیدند و دیگری ابو طفیل که حضرت عمر به سبب پسرش طفیل بر او نهاد. حضرت ابی قد متوسط داشت، موهای سر و ریشش سفید بود و با رنگ کردن آنها پیری خود را مخفی نمی کرد، یعنی موهای خود را رنگ نمی کرد. حضرت ابی بن کعب به همراه 70 نفر در دومین بیعت عقبه شرکت کرده بود. وی حتی قبل از اسلام نوشتن و خواندن را بلد بود و پس از اسلام وی این سعادت را یافت که وحی که بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل می شد می نوشت. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بین او و بین حضرت طلحه بن عبیدالله پیمان برادری بستند و به روایت دیگر آن حضرت بین او و بین حضرت سعید بن زید عقد اخوت را برقرار کرده بودند. در باره حضرت ابی بن کعب نقل شده است که خداوند متعال به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور داد که ایشان قرآن شریف را برای
ابی بن کعب بخواند و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که در امت من بزرگترین کاری ابی است و دربارش وارد شده است که وی علم و دانش بسیار فراوان نسبت به قرآن شریف داشت و به همین خاطر در آتی روایات دیگر هم ذکر کرد. حضرت مسلم عود رضی الله عنه تعریف می کنند که حضرت ابی بن کعب یکی از آن 4 نفر بود که دربارشان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده بودند که اینان قاریان امتند، یعنی اگر کسی میخواد قرآن را بیاموزد از اینها یاد بگیرد. سپس حضرت مسلم عود تعریف می کنند که کاتبانی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم توسطشان قرآن را املا می کردند از آنها 15 نام زیر از تاریخ ثابت شده‌اند: زید بن ثابت، ابی بن کعب، عبدالله بن سعد، ابی سر، زبیر بن العوام، خالد بن سعید بن عاص، عوان بن سعید العاص، حنظله بن الربیع الاسدی، مویکب بن ابی فاطمه، عبدالله بن ارکم زهری، شرحبیل بن حسنه، عبدالله بن رواحه، حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی. هرگاه بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وحی قرآن شریف نازل می شد، ایشان یکی از اینها را احضار کرده و آن را املا می نمودند. حضرت مسلم موعود در جایی فرمودند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جماعتی از اساتید آموزش قرآن تشکیل داده بودند که تمام قرآن شریف را از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حفظ کرده و به مردم یاد می‌دادند. این 4 استاد بزرگی بودند که وظیفه‌شان این بود که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرآن یاد بگیرند و سپس به مردم یاد بدهند و بسیاری از اصحاب تحت سرپرستی اینها مردم را قرآن شریف یاد می‌دادند. اسامی این 4 استاد بزرگ بدین قرار است: عبدالله بن مسعود، سالم مولا ابی حذیفه، معاذ بن جبل و ابی بن کعب. 2 نفر اول مهاجرند و 2 نفر بعدی انصاری. به لحاظ شغل عبدالله بن مسعود کارگر بود و سالم برده آزاد شده و معاذ بن جبل و ابی بن کعب از سرداران مدینه بودند. گویی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با عنایات به تمام اقشار قاری گماشته بودند. در حدیث آمده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می فرمودند: خذوا القرآن من 4: عبدالله بن مسعود، سالم و معاذ ابن جبل و ابی بن کعب. یعنی کسانی که میخواهند قرآن را بیاموزند از این 4 نفر قرآن بخوانند: عبدالله بن مسعود، سالم، معاذ بن جبل و ابی بن کعب. این 4 نفر آنانند که تمام قرآن شریف را از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یاد گرفته بودند و یا جلوی حضرت قرآن شریف خوانده و خود را اصلاح کردند. اما غیر از اینان هم بسیاری از اصحاب به طور مستقیم از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مقداری قرآن شریف را یاد گرفته بودند. از حضرت انس بن مالک روایت نقل شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت ابی فرمودند: خداوند متعال به من دستور داده است که سوره لم یکن الذین کفروا من اهل الکتاب را جلوی تو بخوانم. حضرت ابی پرسید: آیا خدا نام مرا گفت؟ فرمودند: بله. حضرت ابی با شنیدن این به گریه افتاد. این روایت از صحیح بخاری است و در روایتی دیگر وارد شده است که حضرت انس بن مالک تعریف می کنند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خطاب به حضرت ابی بن کعب فرمودند: خداوند متعال به من دستور داده است که برای تو قرآن شریف را بخوانم تا گوش کنی. حضرت ابی پرسید: آیا خدا جلویتان نام مرا برده؟
فرمودند بله. حضرت ابی عرض کرد پروردگار هر دو جهان نامم را یاد کرده است. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بله. آنگاه از چشمان حضرت ابی اشکها سرازیر شد. تفصیل این رخداد را حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در کلمات خود این گونه بیان کرده است که می‌فرماید ابو حیا بدری روایت نقل شده است که سوره لم یکن به طور کامل یک بار نازل شد. آنگاه جبریل به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفت که خداوند متعال به شما دستور داده است که از ابی بن کعب بخواهید که این سوره را حفظ کند. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت ابی بن کعب گفتند که جبرائیل به من دستور داده است، یعنی این دستور خدا را به من رسانده است که من از تو بخوام این سوره را حفظ کنید. ابی بن کعب عرض کرد یا رسول الله آیا ذکر منم در بارگاه الهی شده است؟ فرمودند بله. آنگاه ابی بن کعب از روی شادی به گریه افتاد. پس از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عمر این جمله را چندین بار یادآور شد. باری وی روی منبر مسجد نبوی گفت بزرگترین قاری و عالم قرآن شریف ابی است. و سپس در اثنای سفر معروف شام خود در محل جابیه که نام دهکده از دمشق است در ضمن خطبه فرمود من اراد القرآن فلیأت ابی، یعنی کسی که ذوق قرآن شریف را دارد باید برود پیش ابی. حضرت انس روایت شده است که 4 نفر در دوران حیات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تمام قرآن شریف را حفظ کردند و همه این 4 نفر انصاری بودند که بدین قرارند: حضرت ابی بن کعب، حضرت معاذ بن جبل، حضرت ابو زید و حضرت زید بن ثابت. این روایت از صحیح بخاری است. حضرت مسلم موعود می فرمایند از میان انصار حفاظ معروفی به شرح زیر بودن عباده بن صامت، معاذ، مجمع بن حارثه، فضاله بن عبید، مسلم بن مخلد، ابو دردا، ابو زید، زید بن ثابت، ابی بن کعب، سعد بن عباده و ورقه. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند مهربان ترین فرد امتم حضرت ابوبکر است و نسبت به دین خدا سخت گیرترین فرد حضرت عمر است. یعنی وی نسبت به اصول و مقررات اسلامی بسیار دقیق است و در حیا از همه کاملتر حضرت عثمان است. حضرت عثمان به سطح بسیار عالی حیا قرار دارد. کسی که بیش از همه به حلال و حرام آگاه است حضرت معاذ بن جبل است. کسی که بیش از همه فرایض را می داند حضرت زید بن ثابت است. کسی که بیش از همه قرائت قرآن شریف را بلد است حضرت ابی بن کعب است و هر امتی امینی دارد و امین امت من حضرت ابو عبیده بن جراح است که ذکر خیرش قبلا بیان شده است. پس از تشریف آوری حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه اولین کسی که وحی را نوشت حضرت ابی بن کعب بود. در آن زمان متداول نبود که در آخر کتاب یا قرآن شریف نام کاتب نوشته شود. اول از همه حضرت ابی این رسم را آغازید و بعداً بزرگان دیگر هم از او تقلید کردند. یعنی قبلا نام کاتب نوشته نمی شد، او فقط کتابت می کرد. حضرت ابی این کار را شروع کرد که پس از نوشتن در آخر نام خود را می نوشت که من نوشتم و پس از آن این روش به طور رسمی رایج شد. حضرت ابی تک تک حروف قرآن شریف را از زبان مبارک حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شنیده و حفظ کرده بود و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با توجه به اشتیاقش به این کار به تعلیم و تربیت او به طور ویژه می پرداختند. به هیبت نبوت حتی مانع می شد که اصحاب کبار از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سوالی بپرسند. اما حضرت
ابی بدون رو در وایسی هر چی میخواست سوال میکرد. منظور این هم نیست که وی هر سوال بیهوده را میپرسید، بلکه وی در چارچوب احترام مقام نبوت و رب آن سوال خود را آنگونه شایسته است که میپرسید و از پرسیدن هیچ خجالت نمیکشید. با دیدن اشتیاقش به یادگیری حضرت پیامبر اکرم سلام گاهی اوقات از خود توضیح میدادند و بدون سوالش موضوع را روشن میکردند. باری حضرت پیامبر اکرم سلام نماز فجر را اقامه کردند و در اثنای قرائت قرآن شریف آیه را فراموش کردند. حضرت ابی در اوایل نماز حضور نداشت، بلکه بعدا ملحق شده بود. پس از نماز حضرت پیامبر اکرم سلام از مردم پرسیدن آیا کسی به قرائتم توجه کرده است؟ همه ساکت ماندند. سپس پرسیدن ابی بن کعب در اینجا هست؟ در این اثنا حضرت ابی نماز خود را کامل کرده بود. شاید این فراموشی یا سهو در رکعت دوم رخ داده بود که در آن حضرت ابی بن کعب ملحق شده بود. به هر حال وی آن را شنیده بود. وقتی وی نماز خود را تمام کرد عرض کرد یا رسول الله، درست است شما فلان آیه را نخوانده بودید. آیا این آیه منسوخ شده است یا خواندنش از یادتان رفت؟ حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نه خیر، منسوخ نشده است، من خواندن آن را فراموش کرده بودم. پس از آن حضرت صلی الله علیه و سلم خطاب به حضرت ابی فرمودند من میدانستم که جز تو شاید کسی به این موضوع متوجه نشده باشد. حضرت ابی بن کعب تعریف میکنند که من در مسجد بودم که مردی آمد و شروع به نماز خواندن کرد و در آن وی چنان قرائت نمود که برای من غریبه بود. و بعد از آن مردی دیگر آمد وی در قرائتی متفاوت‌تر با قرائت مردی قبلی قرآن خواند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به هر دو آنها فرمودند بخوانید. آن هر دو بخشی از قرآن شریف را خواندند. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرائتشان را درست قرار دادند و به هر دو فرمودند که شما درست قرائت میکنید. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرائت را درست قرار دادند و به هر دو نفر فرمودند که شما درست قرائت میکنید. و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرائتشان را درست قرار دادند و به هر دو فرمودند که شما درست قرائت میکنید. حضرت ابی در رد نظر خود میگوید که من نظری که اتخاذ کرده بودم که آنها اشتباه خواندن، وقتی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نظرم را رد کردن و آن هر دو را صحیح قرار دادن، من بی نهایت شرمنده شدم. به این حد حتی در جاهلیت هم شرمنده نشده بودم. هیچگاه در حیات خود به اندازه این موقع شرمنده نشدم. هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این وضعم را از روی صورتم دیدم که بسیار خجالت زدم، بر سینم دست زدن و من آن زمان پر از عرق بودم، گویی من در حالت ترس داشتم. خداوند متعال را می دیدم. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به من فرمودند ای ابی، به من پیام فرستاده شد که قرآن شریف را به یک قرائت بخوان. من در پاسخ عرض کردم که برای امت من سهولت و آسانی را فراهم ساز. پس دوباره پیام فرستاد که می توانم این قرآن را در دو قرائت بخوانم. من باز عرض کردم که برای امت من سهولت و آسانی فراهم بنما. سپس او بار سوم به من پاسخ داد که می توانید آن را در 7 قرائت بخوانید. و در ازای هر سوالی که من به آن تو را پاسخ دادم حق یک دعا به تو عطا می شود. یعنی آن فرشته جبرائیل گفت که این پیام خداوند متعال است که به ازای هر قرائت به تو حق داده شده است که می توانی از من بطلبی. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند آنگاه من عرض کردم که الهاً امت مرا ببخش، پروردگارا امت مرا ببخش. و دعای سوم را برای اون روز گذاشتن که وقتی تمام مخلوق به من متمایل می شوند، حتی ابراهیم هم همینطور. حضرت ابی بن کعب مهارتی که در فن قرائت داشت حدس از
این میتوان زد که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم جلوی او قرآن شریف را میخواندند و تا او گوش کند و سالی که ایشان درگذشتند برای حضرت ابی قرآن شریف را خواندند و فرمودند که جبرائیل به من گفته بود که جلوی ابی قرآن بخوانم. در دوران مبارک حیات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابی به یک ایرانی قرآن شریف یاد میداد. وقتی که او را این آیه را یاد میدادند، آن ایرانی نمیتوانست آن را به درستی تلفظ کند. کلمه اسیم را او هر بار یتیم میگفت. حضرت ابی بسیار نگران بود که چطور این تلفظ را به او تفهیم کند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از آنجا رد شدند و با دیدن نگرانش متوقف شدند و وقتی که مشکلش را شنیدند با اشاره به زبان ایرانی فرمودند به او بگو که تعام تعظیم یعنی زیم را یعنی زوی را بخواند. وقتی وی این کار را کرد، آن ایرانی به طور سریع اسیم تلفظ کرد، یعنی وی تعظیم گفته بود و آن ایرانی آن را اسیم گفت. این بار او درست تلفظ کرد. آن حضرت به حضرت ابی فرمودند اول زبانش را درست کن، به زبانش به او بگو که تا او با تلفظ سے درست بتواند قرآن شریف را بخواند و او را یاد بده که حروف را درست تلفظ کند. روزی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در روز جمعه خطبه ایراد می‌کردند و در آن سوره براءت را تلاوت فرمودند. ابو دردا و ابو ذر درباره نزول این سوره خبر نداشتند. پس اثنای خطبه از حضرت ابی با اشاره پرسیدند که این سوره کی نازل شد؟ من تا کنونی آن را نشنیدم. حضرت ابی با اشاره گفت که ساکت باشید. پس از نماز وقتی که برای رفتن به خانه بلند شدند، هر دو این بزرگ به حضرت ابی گفتند که چرا به سوال ما پاسخ نداده بودی؟ در پاسخ ابی گفت امروز نمازتان ضایع شد و آن هم فقط به خاطر یک حرکت بیهودتان. با شنیدن این آنها نزد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفتند و تعریف کردند که ابی این طور میگوید. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که او راست میگوید، یعنی در خطبه نباید صحبت کرده. حضرت ابی بن کعب تعریف میکنند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که ای ابو منذر، آیا میدانی که در کتاب خدا که نزدتان است کدام آیا از همه عظیمتر است؟ حضرت عظیم ابی میگوید که خدا و رسول خدا میداند. میگوید آن گارز کردم که آیه لا اله الا هو الحی القیوم میگوید حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم روی سینه‌ام دست زدن و فرمودند به خدا ای ابو منذر این علم به تو مبارک باد و فرمودند درست گفتنیست و این پاسخش را پسندیدند. در عهد مقدس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت ابی به حضرت طفیل بن عمرو روسی قرآن شریف آموخت و به حضرت ابی یک کمان به عنوان هدیه داد. حضرت ابی در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شد و آن حضرت پرسیدند این کمان را از کجا آوردید؟ حضرت ابی گفت هدیه یک شاگرد است. حضرت پیامبر اکرم فرمودند به او این را پس بده و در آینده از قبول کردن این چنین هدیه خودداری کن. همینطور یک شاگردش پارچه‌ای به او هدیه داد و آنگاه همینطور صورت پیش آمد و ولی بعداً از پذیرفتن هدایت به طور کلی اجتناب کرد، یعنی در عوض آموختن قرآن شریف هیچ هدیه را نباید قبول کرد. مردم شام از وی قرآن شریف می‌خواندند و کاتبان مدینه برایشان قرآن شریف را کتابت هم می‌کردند و مردم شام مزد کتابت را اینطور پرداخت می‌کردند که کاتبان را در غذای خود شریک می‌کردند.
یعنی غذا دادن مزدشان بود، اما حضرت ابی حتی یک بار هم دعوتشان را نپذیرفت. حضرت عمر روزی از وی پرسید غذای مملکت شام چطور است؟ حضرت ابی گفت من غذایشان را نمیپذیرم، من که خودم تدارک غذا میبینم. حضرت ابی در غزوه بدر، احد، خندق و تمام غزوات دیگر به همراه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شرکت کرد و در غزوه احد یک تیر به رگش اصابت کرد که در آن را به انگلیسی میدیم وین میگویند که پشت سینه و دست و پا و غیره خون میرسانند. وقتی این اتفاق افتاد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم طبیبی را فرستادند، او را رگش را برید و سپس آن را داغ زد. رخدادی از غزوه احد قبلا هم بیان شده است، ولی به طور اختصار در اینجا هم ذکر تعریف می کنم که پس از جنگ حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت ابی بن کعب فرمودند برو و زخمی ها را ببین و در حال این کار به حضرت سعد بن ربیع رسید که به شدت زخمی بود و آخرین نفس ها را می کشید. حضرت ابی به او گفت اگر می خواهی به خانواده و فامیل خود پیام بدهید به من بگو. حضرت سعد با لبخند گفت من منتظر بودم که مسلمانی به این سو بیاید تا پیام بدم و سپس گفت دستهای خود را به دست من بده و قول بده که پیامم را به طور حق میرسانی. و پیام این بود که سلام من به برادران مسلمان برسانید و به قوم و خویشاوندان من بگویید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم امانت خدا پیش ما هستند و ما بیشتر از جانهای خود از ایشان محافظت می‌کردیم و اکنون محافظت به عهده شماست. اینطور نشود که به محافظت ایشان تنبلی نشان بدهید. در سال 9 هجری فرضیت زکات شد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عمال را برای جمع آوری صدقات به استانهای عرب فرستادند و حضرت ابی را مسئول بنو ازهر و بنو سعد تعیین کردند. یک دفعه حضرت ابی به روستا رفتند و شخصی تمام جانوران خود را تقدیم کرد و گفت که هر کدام را می‌خواهید به عنوان زکات ببرید. حضرت ابی شتر 2 ساله را از میان شتران انتخاب کردند. اون شخصی گفت که این چه سودی دارد؟ نه شیر میدهد نه غیر قابل سواری هم است. اگر میخواهید این شتر ماده را ببرید چون جوان و چاق هم است. حضرت ابی فرمودند که اینطور نمی شود و من خلاف هدایت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هیچ کاری نمی کنم. کار بهترین است که همراه من به مدینه بیایید و پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می رویم و هرچه ایشان می گویند آنچنان عمل می کنیم. آن شخص آماده شد و همراه حضرت ابی به مدینه آمد و پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تمام رخداد تعریف کرد. ایشان فرمودند که اگر آرزوی شما همین است و شتر ماده بدهید ما حتما قبول میکنیم و خداوند شما را اجر این میدهد. آن فردی شتر ماده به پیامبر اکرم تقدیم کرد و رفت. کار گردآوری و ترتیب قرآن در دوران حضرت ابوبکر آغاز شد و گروه اصحاب که برای این کار مأمور شدند حضرت ابی مسئول آنان بودند و ایشان واژگان قرآن را می‌خواندند و مردم می‌نوشتند. این گروه مشتمل بر افراد باسواد بود و به خاطر این بر چندین آیه ها اختلافی بین آنان ایجاد شد. بنابراین وقتی آیه سوره توبه من صرفوا صرف الله قلوبهم بانهم قوم لا یفقهون نوشته شد و مردم گفتند که این آیه در آخر نازل گردیده است. حضرت ابی فرمودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از این 2 آیه به من یاد دادن و این آخرین آیه نیست بلکه از این 2 آیه دیگر هم هستند. حضرت عمر در دوران خودشان صدها امور خوبی افزودند و یکی از آنها این تأسیس مجلس شورا بود.
تأسیس مجلس شورا در اسلام در زمان حضرت عمر اتفاق افتاد و این مجلس مشتمل بر اصحاب مقتدر انصار و مهاجرین بود و حضرت ابی بن کعب عضوی از طرف قبیله خزرج بودند. شخصی به نام جابر بن زبیر بیان می کند که من در زمان حضرت عمر برای امری پیش ایشان رفتن و شخصی در کنار حضرت عمر ایستاده بود و لباس و موهای سفید داشت و ای گفت که به یقین ما وسیله ها را برای رسیدگی به نیازهای خودمان داریم و زاده و توشه برای آخرت داریم و همین کارهای ما هستند که در آخرت پاداش آنان داده می شود. جابر می گوید که من از امیرالمؤمنین پرسیدم که ایشان چه کسی هستند؟ حضرت عمر پاسخ دادند که ایشان سرداران مسلمانان یعنی حضرت ابی بن کعب هستند. عبدالرحمن بن عبدکاری روایت می کنند که من شبی در ماه رمضان همراه حضرت عمر به سوی مسجد رفتم و دیدم که مردم در گروه‌های مختلف تقسیم شدند و شخصی تنها نماز می کند و برخی جور دیگر نماز می کنند و حضرت عمر فرمودند که اگر تمام اینان را در اقتدای یک امام جمع کنیم آن سودمند خواهد بود و سپس تصمیم محکمی گرفتند و در اقتدای حضرت ابی بن کعب تمام آنها را جمع کردند. یعنی آن موقع شب نماز نفل می خواندند. حضرت ابی بین آن بزرگان هستند که سهم فراوانی احادیث از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گوش کردند و به سبب همین بیشتر اصحاب شاگردشان در درس حدیث بودند و در تابعین زیادی بیشتر صحابه بودند و صحابه هم حدیث ها از ایشان گوش می‌کردند. حضرت عمر بن خطاب، حضرت ایوب انصاری، حضرت عباد بن صامت، حضرت ابو هریره، حضرت ابو موسی اشعری، حضرت انس بن مالک، حضرت عبدالله بن عباس، حضرت سهل بن سعد و حضرت سلمان بن سریده تمام اینها در علم حدیث از حضرت ابی استفاده می کردند. حضرت قیس بن عباده برای ملاقات صحابه به مدینه آمدند و بیان کردند که من حضرت ابی بن کعب را از همه فداکار دیدم. موقع نماز بود و مردم جمع شده بودند و حضرت عمر هم حضور داشتند و نیاز به تعلیمی بود. نماز تمام شد و حضرت ابی بلند شدند و حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مردم رساندند و مردم این قدر مشتاق بودند که به دقت گوش می‌کردند. قیس تحت تاثیر حضرت ابی قرار گرفتند. زنی پیش حضرت عمر آمد و گفت که شوهرم فوت شد و من باردار هستم. ایشان از قرآن کریم در مسائل فقهی استنباط می کردند. به هر حال زن باردار اومد و گفت که شوهرم فوت شده است و اکنون وضع حمل شده است. وقتی فوت شد آن موقع باردار بودم و اکنون وضع حمل شده است، اما روزهای عدت تمام نشده اند و عدت 4 ماه و 10 روز کامل نگشته است و اکنون وضع حمل شده است. شما در این صورت چه مشورت می دهید؟ آیا عدت را کامل کنم یا همین کافی است؟ حضرت عمر فرمودند که مدت معین انتظار بکشید، یعنی تا وقتی عدتی که برای زن بیوه تعیین شده است. وی بعداً از حضرت عمر پیش حضرت ابی رفت و از ایشان دریافت نمود و گفت که از حضرت عمر هم فتوا گرفته است و پاسخ حضرت عمر برای حضرت ابی تعریف کرد. حضرت ابی به زن گفتند که بروید و حضرت عمر را بگویید. ابی میگوید که زن قابل ازدواج است، یعنی نیاز به تکامل عدت ندارد و اگر در مورد من دریافت کنند من اینجا هستم و به من صدا کنید. آن زنی پیش حضرت عمر رفت و حضرت عمر فرمودند که حضرت ابی این حرف را زد. فرمودند حضرت ابی
اومدن و از حضرت عمر پرسیدن که شما این حرف را از کجا گرفته بودید؟ حضرت ابی پاسخ دادند که از قرآن کریم و این آیه را تلاوت کردند و اولات الاحمال اجلهن ان یضعن حملهن، تا جایی که امر زن باردار است عدت آنان تا وضع حمل است. بعد از این فرمودند که زن باردار که بیوه شد آن هم در ذیل این قرار دارد و من حدیثی در مورد این از حضرت پیامبر اکرم گوش کردم. حضرت عمر به زن فرمودند هرچه ایشان یعنی حضرت ابی گفتن آن را گوش کنید و بر آن عمل کنید. خانه حضرت عباس عموی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم متصل به مسجد نبوی بود. حضرت عمر می‌خواستند که مسجد را گسترش بدهند و به حضرت عباس فرمودند که خانه خود را بفروشید و من این را شامل مسجد میکنم. حضرت عباس گفتند که این ممکن است. حضرت عمر فرمودند که این زمین را هدیه بدهید و حضرت عباس انکار کردند و اختیار داشتند. حضرت عمر گفتند که خودتان مسجد را وسیع کنید و از طرف شما این کار خوب به شمار می رود و برای امت مسجد گسترده تر می شود و خانه خود را در شامل کنید. حضرت عباس گفتند این هم قابل پذیرش نیست و راضی نشدند. حضرت عمر فرمودند که از سه حرف باید یکی را قبول کنید. حضرت عباس گفتند من هیچی قبول ندارم. هر دو حضرت ابی بن کعب را حکم خود تعیین نمودند، حکم خود تعیین نمودند. امری پیش حکم بیان شد. حضرت ابی به حضرت عمر گفتند بدون رضای ایشان حق نداری که از ایشان چیزی بگیرید. حضرت ابی گفتند که نمیتوانید از ایشان بگیرید. حضرت عمر حضرت ابی پرسیدند که آیا از قرآن کریم یا حدیث این حکم را استنباط کردید؟ حضرت ابی گفتند که از حدیث و آن این است که وقتی حضرت سلیمان بیت المقدس را بنا کردند و دیوار اون را بر خاک کسی دیگر بود و افتاد. حضرت سلیمان وحی دریافت نمودند که باید از آن اجازه بگیرند. حضرت عمر این حرف ها گوش کردند و ساکت شدند. اما اخلاص و وفای حضرت عباس بود و خلافت عهد بسته بودند و از ایشان تعظیم می‌کردند. به هر حال آشکار شد ایشان بعداً به حضرت عمر گفتند و وقتی حضرت عمر ساکت شدند و گفتند که درست است و سپس ایشان به حضرت عمر گفتند که من خانه خودم را برای مسجد می دهم. یک دفعه حضرت عمر تصمیم گرفتند که مردم را از حج تمتع منع کنند. حج تمتع 3 نوع است. 3 نوع حج اند. یک حج مفرد، دوم حج تمتع و سوم حج قران. این 3 نوع حج است و حج تمتع آن است که شاید برخی نوجوان در مورد این نمی‌دانند. برای ادای عمره احرام می‌بندیم و به مکه می‌رسیم و اول عمره می‌کنیم و سپس احرام باز می‌کنید و روز 8 ذوالحجه احرام جدید می‌بندیم و حج می‌کنیم و حج تمتع است و حج عام را حج مفرد میگویند و حج قران این است که عمره و حج در یک احرام انجام میدهیم. بنابراین حضرت عمر از حج تمتع منع فرمودند. حضرت ابی فرمودند که شما مجاز نیست که دید که از این منع کنید. سپس تصمیم گرفتند که و منع کردند و حضرت عمر را منع کردند که طور نمی شود و نادرست است و حضرت عمر این کار را نکردند. و یک بار حضرت عمر تصمیم گرفتند که هیره در منطقه نجد و 3 مایل از کوفه فاصله دارد از پوشیدن حله آن شهری منع فرمودند. حضرت عمر تصمیم گرفتند که چون در آن امتزاج اداره بود و احتمال دارد و دار برای رنگ استفاده می کردند و حضرت ابی گفتند که شما مجاز این هم نیستید، چون فرمودند که خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پارچه این رنگی پوشیدن و حله آن منطقه پوشیدن و ما هم پوشیدیم و در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این کار کردیم و هیچ کس اعتراض نکرد و حضرت عمر ساکت شدن. ایشان فرمودند که درست است و شما راست میگویید. یه دفعه در زمان خلافت حضرت عمر میان حضرت عمر و حضرت ابی بر سر باقی اختلاف ایجاد شد. حضرت ابی شروع به گریستن کرد و گفت که
در دوران شما همین چیز هاست، یعنی نزاع ها. حضرت عمر فرمودند منظور من این نبود، تو هر کدام از مسلمانان را بخواهی می توانی در این مورد داور قرار بدهید. میان من و شما اختلافی است، اما من دستور نمیدم. منظور من این است که کسی داوری بخواهد، چون باورم دارم که نظر من درست است. ابی زید بن ثابت را نام بود که من قضاوت بکند. حضرت عمر رضایت و پیش حضرت زید مرافق کرد. اگرچه حضرت زید خلیفه اسلام بود، اما به عنوان مدعی علیه در مجلس حضرت زید بن ثابت حاضر شدند. حضرت عمر از دعوا ابی موافق نبودند. حضرت عمر بهش حضرت ابی گفتند که فراموش میکنی، فکر کن و بعد تعریف کن. حضرت ابی مدتی اندیش و سپس گفت چیزی یادم نمی آید. آن وقت حضرت عمر خودشان رخ داد را شرط دادند که این طور اتفاق افتاد. حضرت زید از حضرت ابی پرسید که آیا دلیل و مدرکی داری که بر مبنای آن دارید تقاضا میکنید؟ ولی پاسخ داد که هیچ دلیل و مدرک ندارم، اما شما از امیرالمؤمنین نخواهید که سخن بخورند. اینجا نوشته است که ایشان سوگند نخواهی، اما اینجا باید باشد که ایشان سوگند بخواهی. این حضرت عمر فرمودند که اگر سوگند خوردن برای من لازم است پس تعاملی ندارم قسم بخورم یا نخورم. به هر حال بعد از این قضیه هر چی که بود فیصله شد. حضرت عثمان بن عفان به خاطر جمع آوری قرآن 12 نفر از انصار را منتخب کردند که حضرت ابی بن کعب و حضرت زید بن ثابت نیز شاملشان بود. در دوران خلافت حضرت عثمان بابت ابو لهجه قرآن در تمام کشورها اختلاف متداول شده بود. بنابراین ایشان حضرت عثمان خواستند که این اختلاف را از میان بردارند. بدین دلیل تمام اصحاب قرائات را شخصا فراخواندند و فردن قرائات هر کسی را گوش دادند. در زبان و گویش های حضرت ابی بن کعب، حضرت عبدالله بن عباس و حضرت معاذ بن جبل تناقض دیدند. وقتی حضرت عثمان از این بابت متوجه شدند فرمودند من میخواهم تمام مسلمانان را بر قرآنی جمع کنیم که یک تلفظ داشته باشند. در میان قریش و انصار 12 نفر بودند که بر قرآن مسلط بودند. حضرت عثمان این وظیفه را به آن محول کردند و حضرت ابی بن کعب را به سمت رئیس این مجلس منصوب کردند. حضرت ابی قرآن را می‌خواندند و حضرت زید می‌نوشت. امروز همه نسخه های قرآن طبق قرائت حضرت ابی بن کعب است. عطیه بن زمره میگوید که من به ابی بن کعب گفتم شماها که اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هستید چه شده است که ما از راه دور پیش شما می آییم تا شما اطلاعات و واقعات و سخنها را برای ما تعریف بکنید و چیزی که به ما یاد می دهید، اما وقتی در محضر شما می آییم شما سخن ما را حقیر می پندارید، گویی ما در نظر شما بی ارزش و بی حیثیت هستیم. آن موقع ابی بن کعب گفت که سوگند به خدا تا آینده به شرط این که من زنده میمانم سخنی میگویم که بعد از این بیمی ندارم که به دلیل آن مرا زنده نگاه می‌دارید یا به قتل می‌رسانید. میگوید روز جمعه وقتی به مدینه رفتم چه دیدم که مردم در کوچه ها موج در موج می‌روند، یعنی بسیار شلوغ بود. گفتم که به این مردم چه شده است؟ شخصی گفت آیا اهل اینجا نیستید؟ گفتم نیستم. او افزود که امروز رئیس مسلمانان ابی بن کعب به رحمت خدا پیوسته است. عطیه بن زمره تعریف کرد در اون موقع من گفتم ولی هرگز روزی ندیدم که در اون ستاری کسی کرده شد و چون پرده پوشی این شخص یعنی ابی بن کعب کرده شده است. یعنی ابی بن کعب گفته بود که سخنی خام گفت که نمیدانم بعد از آن شما با من چه کار میکنید. شاید منظور راوی این است که خداوند متعال حضرت ابی بن کعب را اظهار امری بازداشت که نمیخواد با طیب خاطر بیان بکند. بقیه را خدا بهتر میداند که مقصود از این جمله چیست.
از حضرت ابی بن کعب روایت است که من می توانم در مدت 8 شب یک دور از قرآن شریف را تمام کنم. کیفیت عشق و مهر حضرت ابی بن کعب با حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و این بود که پیامبر اکرم در کنار یک تنه خرما که یکی از ستونهای مسجد نبوی بود ایستادن و خطبه را ایراد می‌فرمودند. سپس وقتی برای ایشان منبر ساخته شد و پیامبر اکرم روی آن نشسته و شروع به ایراد کردن خطبه کردند، صدای جیغ زدن از آن ستون درآمد و آن صدا را تمام اهالی مسجد شنیدند. رسول اکرم نزد آن آمدند و نوازش کردند، سپس بغل کردند و آن موقع ستون همان بچه به گره افتاد که آن بچه را آرام می‌کنند. حتی آن تنه آرام شد و صدایش بند آمد. بعد از آن وقتی مسجد را منهدم کردند و در آن تحولی ایجاد شد، حضرت ابی بن کعب آن تنه را دریافت کرد. آن فقط به این خاطر نداشت بود چون پیامبر اکرم به آن تکیه کرده می ایستادند. حضرت ابی بن کعب آن تنه را در تحویل گرفت، به خانه برد. حتی آن پوسیده شد و موریانه آن را خورد و ریزه ریزه شد، اما به خاطر اون است که با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داشتن پیش خود نگاه داشتن. این روایت از مسند بن حنبل ارجاع شده است و بخشی از آن صحیح بخاری نیز است. از اصحاب رسول 6 داور بودن بدین قرارند: حضرت عمر، حضرت علی، حضرت عبدالله بن مسعود، حضرت زید بن ثابت، حضرت ابو موسی اشعری و حضرت ابی بن کعب و سمره بن جندب. صحابی علی قدر بود. او بعد از تکبیر گفتن به سوره و سوره خواندن یک کم توقف میکرد، یعنی بعد از الله اکبر گفتن مدتی ساکت میماندن و سپس سوره الفاتحه را میخواندند. مردم بر او اعتراض کردند. او در خدمت حضرت ابی نوشت که بابت این توضیح دهید که حقیقت چیست. حضرت ابی پاسخ مختصری نوشت که روش شما طبق شریعت است. این توقف که میکنید در آن هیچ عیبی نیست. این طبق شریعت از معترضین اجتبا میکنند. حضرت سوید بن غفله زید بن شجعان همراه سلیمان بن ربی به غزوی رفته بودند. در مقامی به نام عزیب اشغال انداخته بودند. عزیب دره بنو تمیم است. در میان قادسیه و مقیسه حوضی است که از قادسیه بر مسافت 4 مایل قرار دارد. به هر حال سوید آن زباله را برداشت. مردم گفتند آن را بیندازید، شاید مال مسلمانی باشد. وی گفت من هرگز آن را نمی اندازم. اگر اینجا باشد گرگه ها آن را میخورند و میشان خواهد شد. از این بهتر است که از آن بهره ببرم. چند روز بعد حضرت سوید به قصد حج روانه شد و مدینه در مسیر این قرار داشت. حضرت سوید پیش حضرت ابی رفت و رخدادی که مربوط به اشغال بود تعریف کرد. حضرت ابی گفت که من نیز این چنین اتفاق افتاد. من در دوران پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله 100 دینار پیدا کردم. حالخواه آن زباله است یا دینار، هر کدام ارزش خودش را دارد. آن به عنوان امانت است. الان آنچه که پیامبر اکرم فرمودند بشنوید. 1 سال حضرت ابی فرمود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و دستور داده بودند که تا مدت 1 سال در مردم اعلام بکنید. بعد از سپری شدن 1 سال بر آن فرمودند که نشانه و وعده پول را به خاطر دار و 1 سال دیگر انتظار بکش. اگر کسی بر حسب نشان تقاضا بکند و او را واگذار کن و در صورت دیگر آن مال شماست. یعنی اگر چیزی را پیدا میکنید باید تا مدت 2 سال پیش خود نگه دار. 1 سال بابت آن را اعلام کنید تا سال دیگر نشانهای آن را به خاطر بیاورید و اگر کسی تقاضای آن بکند باید به او بسپارید. شخصی در مسجد راجع به چیزی مفقود شده داشت قوقا به پا میکرد، یعنی اعلام میکرد که فلان چیز من ناپدید شده است. وقتی حضرت ابی دید عصبانی شد و گفت من که حرف ناسزا نگفتم. حضرت ابی گفت درست است، اما این چیز خلاف آداب مسجد است که در آن در مورد امور مادی اعلام شود. راجع به سال وفات حضرت ابی متعدد روایات یافته است. طبق روایت حضرت ابی در دوران حضرت خلافت حضرت عمر در 22 هجری فوت کرد و طبق یک روایت دیگر در دوران خلافت حضرت عثمان در 30 هجری به رحمت خدا پیوست و همین قول صواب تر است، چون حضرت عثمان مسئولیت جمع‌آوری کنان را به دست حضرت ابی سپرده بود. در اولاد حضرت ابی طفیل و محمد بودند و اسم مادر این بچه ها ام طفیل بنت طفیل بود
او از قبیله دوس بود. اسم یک دختر حضرت ابی حضرت عمره تعریف شده است. اینجا واقعات او حضرت ابی بن کعب به پایان رسیده است. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.